آیا من مجازم هر بار برم و در تخت کلم رو باز کنم و جای 2 تا فاز رو عوض کنم؟ به نام خدای مهربان سلام عرض میکنم خدمت شما مهندسین عزیزم. من مهدی سلطانی هستم و امروز قرار یکی از پرکاربردترین مدارایی که داره توی صنعت استفاده میشه رو بررسی کنیم و اون چیزی نیست جز مدار چپگرد راستگرد الکتروموتور. ببینید رفقا، فرض کنید، من اول رسالتش رو بهتون بگم. فرض کنید ما یه باری رو داریم، میخوایم از نقطه A این بار رو به کمک یک دستگیر بیاریمش تو نقطه B و دوباره یه بار دیگر رو اینو بذاریم اینجا و یه بار دیگر رو از اینجا برداریم و برگردیم به نقطه A که بودیم. یعنی میخوایم یک حرکت رفت و برگشتی انجام بدیم. ما برای اینکه این حرکت رفت و برگشتی رو انجام بدیم نیازه که الکتروموتور من یک بار به صورت راستگرد بچرخه که بتونه از نقطه A بیاد به B و یه بار به صورت چپگرد بچرخه که بتونه از نقطه B بیاد به نقطه A یا همون آی من. اوکی؟ و توی برق ما برای موتورهای 3 فاز برای اینکه بتونیم چپگرد راستگرد کنیم این الکتروموتور رو، یعنی موتور رو از حالت چپگرد برگردونیمش رو حالت راستگرد، باید بیایم و جای 2 تا فاز رو روی تخت کلم الکتروموتور جابجا کنیم. باید بیایم جای 2 تا فاز رو عوض کنیم. یعنی اگر من RST رو یه بار دادم به U1 V1 W1، این بار RST رو بدم به W1 V1 U1، یعنی جای RT رو اومدم روی تخت کلم جابجا کردم. پس اگر از شما توی مصاحبه یا جایی پرسیدن یا اگر میخواد یه همچین کاری رو انجام بدید که چجوری من میتونم یک موتوری که داره راستگرد میچرخه رو بیام چپگردش کنم، یه موتور 3 فاز رو چجوری این کار رو باش انجام بدم، باید بگید که آقا من باید بیام و جای 2 تا فاز رو روی تخت کلم جابجا کنم و این اتفاق میفته. خب حالا سوالی که من میخوام از شما بپرسم اینه که اگر من بخوام از نقطه A برم به نقطه B و دوباره از نقطه B برگردم به نقطه A، آیا من مجازم هر بار برم و در تخت کلم رو باز کنم و جای 2 تا فاز رو عوض کنم؟ قطعاً که جواب خیره. قطعاً که راه اصولش این نیست. پس چیه؟ من در اصل رفقا باید بیام تدابیری رو ببینم که با استفاده از یک تجهیزی این کار رو انجام بدم. من در اصل باید بیام با استفاده از کنتاکتور جوری مدار رو ببندم که این شرط که دارم میگم اتفاق بیفته. برای این کار من یک کنتاکتور میخوام برای اینکه مدار من، موتور جذاب من به صورت راستگرد کار کنه و یک کنتاکتور دیگه هم میخوام برای اینکه این شرط رعایت بشه و موتور من به صورت چپگرد کار کنه. یعنی این کنتاکتور اولیه من باید بیا RST رو بده به U1 V1 W1 و این کنتاکتور دومیه باید بیاد RST رو بده به W1 V1 و U1. پس برای انجام این مدار ما نیاز به 2 تا کنتاکتور داریم. اوکی؟ نیاز به 2 تا کنتاکتور داریم که بتونیم جای 2 تا فاز رو سر تخت کلم الکتروموتور عوض کنیم و موتور از حالت چپگرد برگرده به حالت راستگرد یا بالعکس. خب حالا میایم این شروط رو ما بررسی میکنیم، ببینیم آیا واقعا این شروط رو میتونیم با استفاده از این 2 تا کنتاکتور رعایت کنیم یا نه. ببینید اینجا داره میگه برای راستگرد باید اول R رو من بیارم به U1 الکتروموتورم. من این تخت کلم باشه U1 V1 و W1 اگه این باشه من باید R رو بدم به U1. خب از R یه انشاب میگیرم برای اینکه حفاظت بشه در مقابل اتصال کوتاه فیوز سر راهش قرار دادمش به کنتاکتور جذابم و بعد دادمش به یک بیمتال برای اینکه در مقابل اضافه بار هم حفاظت بشه و اومده سر U1. یعنی آر من از این مسیر اومده سر U1. اوکی؟ یعنی این شرط اول من رعایت شد. بعدی چیه؟ باید S بیاد به V1. میام اینجا خب از S یه انشاب میگیریم،
یه فیوز برای اتصال کوتاه تو مسیرش قرار میدیمش به این کنتاکتور و به یک بیمتال جذاب برای این که در مقابل اضافه بار حفاظت بشه و میاد وصل میشه به V1 تخت کلم الکتروموتور. پس S هم دادیم به V1، این هم حل شد. T هم باید به همین صورت بدیم به W1. T رو با استفاده از حفاظت هایی که سر راهش قرار داره و با کمک این کنتاکتور میدیمش به W1. فرض کنید این قسمت نیست. اگر آ رو استی من برقدار بشه، برق از اینجا حرکت میکنه میاد، اگر این کنتاکتور کایه که من وصل بشه، شاسی رو بزنم و کایه که من وصل بشه میاد، آر استی من میخوره به U1 V1 و W1 و الکتروموتور من به صورت راستگرد شروع به چرخش میکنه. اوکی؟ حالا برای این که بخوام اینو چپگردش کنم گفتیم باید بیایم چیکار کنیم؟ گفتیم باید بیایم جای 2 تا فاز رو عوض کنیم که ما اینجا اومدیم جای آر و تی رو عوض کردیم. یعنی آر قبلا میرفته به U1، این بار میخوره به W1. تی قبلا میومده به W1، این بار میخوره به U1. جای این دوتا رو عوض کردیم. اوکی؟ حالا همین رو میایم اجرا میکنیم. آر باید بیاد به W1. خب اینجا ما میایم این آر، این اس، این هم تیه. ما میایم از آر یه انشعاب میگیریم میدیم به این کنتاکتور دومی. این کنتاکتور اولیه کنتاکتور راستگرد بود، این کنتاکتور رو گرفتیم کنتاکتور چپگرد. پس از آر یه انشعاب میگیریم میایم اینجا و میاریمش میدیمش به W1. یعنی آر رو دادیم به W1. حالا اس رو میخوایم بدیم به V1. اس این وسطی است. یه انشعاب میگیریم میدیمش به کنتاکتور چپگرد، از اینجا میایم و اس میاد به V1. اینجا هم اس رو دادیم به V1 و تی رو میخوایم بدیم به U1. خب یه انشعاب میگیریم از این ور، از تیمون، این تیه، این خط تیه، از تی یه انشعاب میگیریم میدیمش به این کنتاکتور و از این ورم آوردیم دادیمش به U1. تی هم میدیم به U1. فیوز برای حفاظت در مقابل اتصال کوتاه هست. این بی متال بزرگوار برای حفاظت در مقابل اضافه باره. این که ما اینا رو دادیم قبل این بی متال برای چی بود؟ برای این که اگر اضافه باری رخ بده، هم در حالت چپ راستگرد و هم در حالت چپگرد این حفاظت بشه الکتروموتور جذاب من. حالا نکته‌ای که مهمه اینه که ما باید تدابیری ببینیم که رفقا این 2 تا کنتاکتور با هم داخل مدار نیاد. یعنی موتور من نمیتونه همزمان هم چپگرد کار کنه هم راستگرد. اصلا به هیچ عنوان نباید این اتفاق بیفته، چون اگر با هم وارد بشن 2 تا از فازای من با هم اتصال کوتاه میشن و فاجعه به بار میاد. خب برای این کار باید چی کار کنیم؟ برای اینکه این اتفاق نیفته باید بیایم و در مدار فرمان، یعنی این قسمت، بیایم در این مدار فرمان تدابیری رو ببینیم. باید تدابیری اندیشه بشه که این اتفاق نیفته. باید تدابیری دیده بشه که این K1 و K2 به صورت همزمان وارد مدار نشن. اوکی؟ که اینو من توی جلسه بعد به صورت کاملا شفاف توضیح دادم. حله؟ پس ما تو این جلسه که بحث در مورد مدار قدرت بود فهمیدیم که به هیچ عنوان نباید K1 و K2 یعنی کنتاکتور چپگرد و کنتاکتور راستگرد من با هم وارد مدار بشن. تو جلسه بعد هم کاملا مدار فرمانش رو با هم دیگه تشریح میکنیم، کاملا شفافش میکنیم که هیچ نقطه مبهمی براتون باقی نمونه. اگر رفقا این ویدیو براتون جذاب بود حتما با سابسکرایب و کامنت زیباتون ما رو حمایت کنید. یا علی.